امسال ما کارگران در شرایطی اول ماه مهران گرامی می‌داریم که علاوه بر تداوم و تشدید فقر و شلاتت و گرانی، شیرازهای اقتصاد و اداره جامعه به شکل غیر قابل کنترلی در حال اسنبوسیتگی است و جناح‌های مختلف قدرت به رغم اعترافات آشکار و نهان به این حقیقت غیر قابل انکار هیچ برنامه جز تخمیر فقر و فلاکت بیشتر به میلیون ها کارگر و مردم زحمتکش ایران و سرکوب اعترافات آنان ندارند. کسانی که 40 سال پیش با جست مستزد پناهی بر سرنوشت جامعه حاکم شدند به هیچ شرمی در ملعه آم بر گرده کارگر شلاق دارند. با ممنوعیت اعتصاب و تشکلهای مستقل کارگری و سرکوب هر گونه فریاد حقهای کارگران شرایطی را پدید آوردند که امروز در ایران به عنوان یکی از ثروتمندترین کشورهای جهان پدیده کودکان کار، تنفروشی، زباله‌گردی برای سیر کردن شکم، اعتیاد، بیکاری، استیصال درماندگی از گذران زندگی، خودکشی و هزار و یک مصیبت اجتماعی دیگر بیداد می‌کنند. حداقل مزد کارگران 4 برابر زیر خط فقر است و این دستمزد شرم‌آور در اغلب مراکز تولیدی و صنعتی با ماه‌ها عقب افتادگی و به ضرب زور اعتراضات مداوم کارگران مدار می‌شود و در بسیاری از مراکز تولیدی و خدماتی همین حداقل مزد پرداخت نمی‌شود. به رغم وجود چنین مسائل و دهشتناکی و خیزش سراسری مردم علیه فقر و گرانی در دیماه سال گذشته و تداوم آن به اشکال مختلف در سطح کشور، سیاست سریز کردن کل بار بحران و بنبست اقتصادی موجود بر دوش طبقه کارگر و خالی تر کردن سفره میلیون ها خانواده کارگری بی هیچ ابایی از سوی حکومت گران ادامه دارد. چرخه تعطیلی و ورشکستگی مراکز تولیدی و صنعتی با واگذاری آنها به نهادها و اشخاص مرتبط با حضور قدرت هر روز شتاب بیشتری به خود میگیرد و حکومت بیش از پیش با به هیچ انگاشتن مطالبات کارگران، معلمان، پرستاران، کشاورزان، جوانان، زنان، دانشجویان، دانشگاهیان و روشنفکران، دگراندیشان و صدها هزار مالباخته محسوسات مالی را به حوزه قدرت و مسافران بیتفاوتی در برابر از هم گذشته بیش از پیش شیرازهای زندگی اجتماعی اقتصادی سیاسی هیچ راهی جز دست بردن ما کارگران به اعتصابات و اعتراضات سراسری باقی نگذاشتند. ما با توجه به حقایق غیر قابل انکار فوق و نبود هیچ روزنه امیدی برای پایان دادن به شرایط فراکتبار موجود به ایجاد تحولات بنیادی در کشور تأکید و برای این بستر حداقل خواهای خود را به شرح زیر اعلام می‌داریم. 1. افزایش فوری حداقل دستمزد به 5 میلیون تومان و پرداخت بیمه بیکاری به کارگران بیکار و جوانان آماده کار به میزان حداقل مزد. 2. پایان دادن به امنیتی کردن اعتراضات جنسی و مدنی، لغو مجازات اعدام و شلاق، لغو کلیه احکام صادر علیه فعالان کارگری، معلمان و دیگر جنبش‌های آزادی خواه و عدالت طلب و آگاهی بگیر سطح همه معلمان و فعالان سیاسی اجتماعی نظام. 3. آزادی بیقید و شرط ایجاد تشکل‌های مستقل، اعتصاب، اعتراض، راهپیمایی، تعجب، تجمع، اندیشه و بیان احزاب و حکومت. 4. پرداخت فوری مطالبات موفق کارگران، بازنشستگان، معلمان و کارمندان
زدم. قید امنیت شغلی و توقف اخراج شادی ها برچیده شدن قراردادهای موقت امهای شرکت های تامین نیروی انسانی و پیمانکاری قرار گرفتن کلیه کارگران شاغل در کارگاه های کوچک منطقه آزاد و ویژه تحت پوشش کامل قانون کار با اجرایی کردن بیمه کارگران ساختمانی قطع دست دولت از صندوق های بازنشستگی سپردن اختیار صندوق سازمان تامین اجتماعی و دیگر صندوق های بازنشستگی به هیئت امنایی از نماینده های محاکمه غارتگران صندوق های بازنشستگی و جبران خسارت های بارزه به اونها با توجه به ضد کارگری بودن قانون کار موجود این قانون باید تغییر و هر گونه اصلاح دست بردن در آن باید از طریق وسیع ترین اطلاع رسانی به کارگران و با دخالت مستقیم نماینده های منتخب ما مجامع عمومی آنان در سراسر کشور صورت بگیرد. هشت، ممنوعیت کار کودکان و فراهم کردن امکانات زندگی تحصیل رایگان و برابری برای همه کودکان فارغ از تعلق خانوادگی، جنسیت، قومیت و مذهب مطابق با استانداردهای پیشرفته. نو، برقراری بالاترین استانداردهای ایمنی کار.